پس از آن کشیش لیندا پرندرگست در سخنان خود روند آشناییش را با مبارزه اشرفی ها بعد از حمله 19 فروردین سال 90 مزدوران عراقی رژیم به اشرف یادآوری کرد و با اشاره به صحنه شهادت مجاهد قهرمان آسیه رخشانی گفت: او از طریق لنز دوربین به چشم سربازی که او را به گلوله بست نگاه می کرد و فیلم می گرفت. چند نفر از قاتلان خود فیلم می گیرند. همانطور که حالا هم دارد اتفاق می افتد، هیچ کس به آنها اجازه نمی داد مراقبت های پزشکی مورد نیازشان را دریافت کنند. بنابراین او خونریزی کرد و جان باخت. کشیش پرندرگست همچنین بر حقانیت آرمان مقاومت ایران تاکید کرد و در این رابطه به لغو برچسب تروریستی و حمایت‌های فزاینده شخصیت‌های برجسته آمریکایی از مجاهدین اشاره کرد. وی گفت که این دستاوردها به رغم تلاش‌های مکرر لابی‌های رژیم در آمریکا کسب شده که حقوق بگیر رژیم ایران هستند و تلاش می‌کنند با مخارج کلان اتهاماتی را به مقاومت مردم ایران وارد کنند. She was left to die for several days because as is happening now, no one would let them get the medical attention that they need.